توی این ویدیو قرار به تمام تغییرات بخش‌های جذاب و محبوب التیمیت تیم و کریر مود بازی FC25 بپردازیم. پس حتما تا آخر ویدیو با من همراه باشید. Hello everybody، حسن هستم به چنل گیمینگ. من خیلی خوش اومدید دوستان. بابت این تاخیر چند روزه که ویدیو نداشتم ازتون معذرت میخوام، چون سرما خورده بودم که از صدام کاملا مشخصه. اگه صدام روی مختون میره از همین الان معذرت خواهی میکنم. پس بریم با هم دیگه این ویدیو رو جذاب و شروع کنیم. یکی از نکات جدیدی که توی تریلر دیدیم اضافه شدن تصویر اول شخص برای صحنه‌های ریپلی و صحنه‌های آهسته بازی هستش که خیلی جذابه. اما خب این تصویر اول شخص فقط درون صحنه‌های آهسته بازی هستش و متاسفانه توی خود گیم پلی بازی نمیتونیم همچین دوربین رو انتخاب بکنیم و امیدواریم که در ادامه نسخه‌های بعدی سری بازی FC بتونیم شاهد همچین دوربین اول شخصی توی بازی باشیم که به نظرم خیلی میتونه جذاب باشه و گیم پلی بازی رو حسابی متنوع کنه. انیمیشن‌های پک اوپنینگ هم تغییر کردن و به شکل نسخه‌های قدیمی‌تر فیفا در اومدن که یک شکل تونلی شکل داره و بازیکن از اون تونل میاد و ظاهر میشه و اطلاعاتش اونجا به نمایش در میاد که خیلی جذاب‌تر از نسخه FC24 به نظرم. بخش راش هم قراره که اهمیت خیلی زیادی در التیمیت تیم داشته باشه که شما در این بخش در دو تیم 5 نفره به رقابت می‌پردازید که میتونید کنترل یکی از بازیکنان رو به دست بگیرید و با بقیه بازیکنان به صورت آنلاین پلی بدید که دروازه‌بان هم همیشه توسط هوش مصنوعی کنترل میشه، یا اینکه کنترل هر 4 بازیکن رو به دست بگیرید و به رقابت توی راش در التیمیت تیم بپردازید که با برنده شدن و امتیاز گرفتن در قسمت راش در التیمیت تیم شما راش پوینت دریافت میکنید که میتونید باش آیتم‌های مختلفی رو باز بکنید. همچنین در این بخش میتونید اِوولوشن بازیکناتون رو کامل بکنید و حتی رنگ و دیزاین و صدا و بک‌گراند کارتاتون رو هم تغییر بدید. این نکته هم باید بهتون بگم که با کامل کردن اِوولوشن‌ها فقط استاتس‌ها بالا میرن و اوورال کارت‌ها تغییر نمی‌کنن. کارت‌های قرارداد بازیکن‌ها هم از بازی حذف شدن و دیگه نیازی نیست بابت هر بازیکنی که به دست میارید بعد از 20 تا بازی مثلا 30 تا بازی دوباره قراردادش رو تمدید بکنید و بتونید این بازیکن رو شارژ بکنید که بتونه براتون بازی کنه، که عملاً یک چیز اضافه‌ای بود. و همچنین کارت‌های دابلیکیتی که شما به دست بیارید، کارت‌های تکراری رو که در التیمیت تیم می‌گرفتین، برفرض یه بازیکن رو مثلا کریستیانو رو دارین و توی پک جدیدی که باز می‌کنید مجددا کریستیانو رو بهتون میده که اینجا شما در نسخه قبلی یعنی FC24 مجبور بوده که یکی از اون کارت‌ها رو کویک سل بکنه و فقط میتونید یک کارت از یک بازیکن رو نگه دارید. اما در FC25 EA با توجه به خواسته پلیرها به این موضوع عمل کرده و شما میتونید که 100 تا از این کارت‌های دابلیکیت و تکراری رو در یک قسمت استوریج ذخیره بکنید و در صورت نیاز بفروشید یا در اسپیسی‌های مختلف استفادهش بکنید که اینا رو بچه‌ها همشون رو توی ویدیو قبلی FC براتون اخبار FC براتون لیک شده بود و لیک کرده بودم، اخبارشو بهتون زودتر گفته بودم که حالا EA اومده تاییدشون کرد. FC هاکی هم در این بخش مثل بقیه بخش‌های بازی دخیل برای ترکیب و تاکتیک و بازیکنان اثر میذاره. امسال مربیان قرار که نقش مهمتر توی التیمیت تیم داشته باشن که هر کدوم تاکتیک مخصوص به خودشون دارن که توی تریلر هم تاکتیک بعضی از مربی‌ها رو مثل پپ گواردیولا رو نشون دادن که این نکته هم مثل بقیه نکته‌های دیگه‌ای که توی اخبار گذشته FC گفتم براتون لیک کرده بودم که اینجا اومدن این نکته رو تایید کردن شرکت EA. بخش دیویژن رایوالز هم به طور کلی سیستم امتیازدهیش تغییر کرده و سیستم رلیگیشن بهش برگشته که دیگه داخلش چک پوینت وجود نداره و با هر برد شما 3 امتیاز و با مساوی 1 امتیاز میگیرید و اگه به بازی برمیگرده به یک پله عقب‌تر که اینجوری امکان داره به دیویژن های پایین‌تر هم سقوط بکنید که خیلی میتونه این بخش رو جذاب‌تر بکنه. و در نسخه قبلی FC24 شما نمیتونستین که اگه بازی رو ببازین به عقب برگردید و انگار که هیچی رو از دست نمیدادید و فقط با برد بود که شما میتونستید صعود بکنید به دیویژن های بالاتر. اما در نسخه FC25 قرار شده که سیستم رلیگیشن برگرده به بازی و دیگه چک پوینتی وجود نداره، نقطه امنی وجود نداره و اگر ببازید برمیگردید به عقب و امکان داره به دیویژن های پایین‌تر هم صعود بکنید. این نکته هم در مورد بخش دیویژن بهتون بگم که در نسخه FC25 دیگه قرار نیست شما مثل هر سال از دیویژن 10 بازی شروع بکنید و دیویژنی که در نسخه قبلی بازیتون رو باهاش تموم کردید تاثیر مستقیم روی دیویژن شما در FC25 داره و مثلا اگه دیویژن قبلی شما دیویژن 8 بوده در نسخه FC25 شما دیویژن مثلا 6 خواهید بود، همچین تأثیری داره براتون و دیگه قطعا نیاز نیست شما از دیویژن 10 بازیتون رو شروع کنید. دیگه در التیمیت تیم XP وجود نداره و به جاش SP رو داریم که این قضیه نشون دهنده حضور سیزن پس پولی در بازی هستش که توی هر سیزن یک سری جوایز وجود داره که برای گرفتنشون باید سیزن پس پولی داشته باشید. اما اینطور که EA اعلام کرده شما با کوین داخل بازی هم میتونید جوایز خریداری بکنید و حتما نیازی نیست که بابتش پولی پرداخت بکنید. استادیوم جدید التیمیت تیم هم به بازی اضافه شده که شما میتونید کلی شخصی سازیش بکنید و ورزشگاه مورد علاقه خودتون رو داشته باشید توی بخش التیمیت تیم.
خب دوستان این بود از تمامی اخبار بخش آلتیمیت تیم و تغییراتی که داشته. اگه این ویدیو رو تا اینجای کار دوست داشتین و براتون مفید بوده خوشحال میشم که لایکش کنین. برای حمایت از من ویدیو رو لایک کنین و کانالم اگه دوست داشتین سابسکرایب بکنین. این آخرین ویدیویی هست که از اخبار FC25 توی کانال پوشش میدم و بقیه ویدیوهایی که قرار از FC25 بذاریم دیگه مربوط میشه به انتشار بازی و گیم پلی بازی و کلا بخش‌های مختلف بازی. و قبل از اونم یک ویدیوی درآمدزایی 0 تا 100 درآمدزایی که قولش رو داده بودم دارم آمادهش میکنم که براتون توی کانال منتشر میکنم، پس یادتون نره که کانال رو سابسکرایب داشته باشید. خب برسیم به تغییرات بخش کریر مود که همونطور که میدونید شما در کریر مود که یک مود آفلاین محدود در بخش بازی اکسی هستش، شما میتونید به عنوان بازیکن یا مربی کریر خودتون رو آغاز بکنید. حالا تغییری که اینجا در بازی FC25 کرده کریر مودش اینه که شما میتونید فصل کریر مودتون رو به دو صورت شروع بکنید و یکیش اینه که مثل نسخه قبلی از نیو سیزن فصل جدید بازی رو شروع بکنید و کریرتون رو آغاز بکنید که در سال قبل هم داشتیم و از اول فصل بازی رو شروع می‌کرده و کریرتون رو جلو می‌بردید. اما امسال گزینه جدیدی به بازی اضافه شده و تحت عنوان لایو استارت پوینت که شما میتونید با توجه به اینکه تیمتون در دنیای واقعی کجای جدول قرار داره و هفته چندم لیگ هستش از همونجا کریرتون شروع بکنید و سرنوشت تیمتون رو عوض بکنید که خیلی به نظرم میتونه جذاب باشه این بخش و تنوع زیادی به بخش کریر مود بده. و مثلا فرض کنید شما تیمتون رو تیم مثلا ضعیفی باشه، ته جدول باشه، اواسط جدول باشه، تصمیم میگیرید برید که اون تیمو نجات بدین و از اونجا کریر شروع کنید و تربیتش کنید و برسونینش به صدر جدول که میتونه خیلی جذاب و سرگرم کننده باشه. برای اولین بار در بازی فوتبالی میتونیم در 5 لیگ معتبر فوتبال زنان منیجر کریر بازی کنیم که تمامی ویژگی‌های منیجر کریر مردان رو داره و یک سری چالش منحصر به فرد هم هست که فقط برای منیجر کریر زنان اختصاص دادن در این بخش. در مورد حضور FCIQ در بخش کریر مود هم دقیقاً مثل تمامی بخش‌های دیگه بازی هستش که FCIQ درشون دخیل و قبلا در موردش خیلی صحبت کردیم دیگه، اینجا توضیحات اضافی بهش نمیدیم. اما اینم بهتون بگم که FCIQ در بخش کریر مود بازی هم وجود داره و تاثیر بسزایی روی ترکیب و تاکتیک و کلا عملکرد بازیکنان و مربیان داره. آکادمی جهان در کریر مود FC25 با بیش از 160 کشور برای استعدادیابی وجود دارند که متاسفانه کشور ایران هم بینشون نیست که خیلی واقعا یه چیز عجیب غریبه. بین این همه کشور در و دامونی که توی این 160 کشور وجود داره کشوری مثل ایران توی این 100 کشور وجود نداره که به دلیل همین تحریما و مشکلاتی هست که همه با کشورمون دارن و بگذاریم حالا خلاصه. و اینم بگم که چهره بازیکنان آکادمیتون با مرور زمان رشد میکنه و تغییر میکنه. اینم نکته جالبیه که در FC25 قراره که در بخش کریر مود بهش بپردازم و دیگه اینجوری نیست که شما مثلا بازیکنتون سنش بره بالاتر و چهرهش هیچ تغییری نکنه و مرور زمان بازیکنی که رشد میکنه سنش میره بالاتر چهرهش مردونه‌تر و پخته‌تر و بزرگتر میشه. در کریر مود FC25 هم برای اولین بار شما میتونید از آیکان‌ها در هر تیمی که دوست دارید استفاده بکنید که اینم اخبارش رو قبلا براتون لینک کرده بودم اگه اخبار و ویدیو قبلی کانال رو دنبال کرده باشین. همچنین ویژگی جدید دیگه که به بخش کریر مود اضافه شده انتخاب استوری لاین های متفاوتی است که میتونید برای کریرتون انتخاب بکنید. مثلا فرض کنید شما انتخاب میکنید که بازیکنتون از یک خانواده کاملا فوتبالی کریرش رو شروع کرده باشه، مثلا پدرش فوتبالیست بوده، از خانواده فوتبالیست بوده و از همین مسیر راه پدرش رو ادامه داده و اومده وارد عرصه فوتبال شده. یا اینکه مثلا انتخاب بکنید که بازیکن شما از کوچه پس خیابونای شهر مثلا با فوتبال خیابونی و گلکوچیک و اینا مثلا فوتبالش شروع کرده و رسیده به اون مثلا سطح بالا از فوتبال و فوتبالش داره ادامه میده که این استوری لاین مختلف رو شما دستتون بازه که اول کریر مود برای بازیکنتون انتخاب بکنید که اینم تاثیر مستقیمی داره روی نظر مردم و رسانه‌ها و کلا مربیان به بازیکنی که شما انتخاب میکنید که میتونه خیلی جذاب کنه این بخش رو خیلی متنوع‌تر بکنه و فضای مجازی در بخش کریر FC25 بازی رو کاملا متحول بکنه و خیلی مهمتر از قبل بشه. باشه بود هم در کریر مود وجود داره و شما میتونید بازیکنان آکادمیتون رو توی این بخش‌ها تمرین بدید و اوورالشون رو بالا ببرید. خب دوستان این بود از تمامی اطلاعاتی که در مورد بخش آلتیمیت و کریر مود بازی داشتیم همه‌شو براتون جمع‌آوری کردم در قالب این ویدیو باهاتون به اشتراک گذاشتم. خوشحال میشم که نظراتتون توی بخش کامنت‌ها حتما برام بنویسید و بگید که نظرتون کلا در مورد این تغییراتی که FC25 نسبت به FC24 کرده چی هستش و چقدر به بازی امیدوار هستید و آیا بازی رو خریداری میکنید یا نه همون FC24 تون رو دنبال میکنید. دمتون گرم که تا آخر ویدیو با من همراه بودید و لایک ویدیو یادتون نره کانال منو سابسکرایب بکنید تا یه ویدیو دیگه. فعلا پیس اوت.